بیش از 2 هفته می شود که ساکنان دهه 8 دست جمعانه پیامد سیل آخر ماه می را برطرف می کنند. سیلخیزی ظهری 30 می اساساً به راههای ماشینگرد، جویبار و چند خانه استقامتی ساکنان زیان رسانده است. ساکنان میگویند سیل بعد بارشات شدید ژالو و باران آمد و از همه بیشتر به قسمت محلی اشتی بالا زیان کلان رسانید. سیل بین‌المللی کلان آمد. سیل بالا اگر می آمد بسیار زیان میشد، زیان میشد. همین باران شدیم. حتی هم میگن همین باران میشه. از محله ها فرآمده؟ محله ها خانه ها بسیار کوچه و زیان رسیده دیگه. در برابری ساکنان مقامات محلی ناحیه 8 با جلب بیش از 10 نقلیات های بزرگ حجم و راه تعمیر کنی به برطرف کردن عاقبت سیلخیزی و ساحل مستحکم کنی مشغولند. الکی راههای از سیلفروی ویران شده برقرار گردیده برای رفت و آمد مردم شرایط فراهم ساختند. سیلخیزی بیش از 8 کیلومتر راههای ماشینگرد 20 پلی خرد و بزرگ را قسماً یا پورا ویران کرده به چندی از خانه‌های استقامتی ساکنان زیان رسانده است. مقامات زیانی رسیده را بیش از 2 میلیون و 500 هزار سومانی حساب کرده در دهه 8 ستاد فوری تشکیل کرده است. برای اون نفرانی که با منزلشون کمی سیلابه در آمده است و کمی ضرر کشیدند، از جانب مقامات اجرایی حاکم دولتی ناحیه با کمک مادی و همزمان با دادن کمک‌های یک وقته برای آنها الکی چاره ها اندیشیده شد. تقریبا سنه 20 می سال 2022 با نظر داشت فرآمدن سیل، با نظر داشت پیشگیری حادثه های ناخوش طبیعت در قسمت دهه 8 پایان با تشبث رئیس ناحیه 8 شهرت محمدزاده ستاد فوری دایر گشته بود و تکنیک ها برای وسیع نمودن و مستحکم کردن ساحل ها وابسته شده بودند که این بیوسته برای پیش گرفتن خسارات در این منطقه کمک کرد و ما الکی شاهد هستیم که وقتی که سیلابه مثلا آمد در اون منطقه که ساحل مستحکم کنی گذرانده شد الکی بی ضرر سیل گذشته رفت. در اینجا گروهی از زنان برای ساختن جویبار آبگذر به مردان دهه کمک می‌رسانند. جویبار و راه و خانه‌های استقامتی ساکنان در پهلوی 8 سای جایگیر است. از این را در نتیجه سیلخیزی چند خانه استقامتی ساکنان که نزدیک به سای ساخته شده است زیان دیده است. منزل‌های استقامتی اهالی را همگی چند متر راه ماشین گذر از 8 سای جدا می‌کند. در جماعت دهاتی 8 حدود 30,000 اهالی زندگی می‌کند و به گفته مسئولین قسم زیادی مردم نزدیک به 8 سای جایگیرند و همه ساله از آمدن سیل زیان می‌بینند. حالا مردم نیز به حشر عمومی برآمده در برابر مقامات کار می‌کنند تا عاقبت سیل فرایی را هرچه زودتر برطرف کنند. هر خانه به تحصیل کرد. کشتی کارشون متاسف آب نیست، دیگر نیست. اون سکه بودم نه، خوش شدن دیگر نیست. حاضر چند متر این جویبار درست کرده شده است؟ میگه که 40 متر زیادتر. با یک جای دیگه بود درست شدیم. هیچ که نامه رسیدم اینجا اومدیم. با کمتر سری جمع گیرم سرشریش. اینجا هم کمتر کار کنم. جماعت 8 یکی از 3 جماعت آسیب پذیر از سیلخیزی در ناحیه 8 به حساب می رود و همه ساله از بارشات و سیل فرایی ساکنانش خسارات کلان می بینند. جماعت دومی آسیب پذیر این ناحیه جماعت پنوک است که روز 30 می در این جماعت نیز سیل فرآمده اساساً به راه‌ها زیان رسانید ولی زود عاقبت این آفت طبیعی در اینجا برطرف کرده شد.